سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریام و خوش اومدید به قسمت اول دوره مفاهیم پایه‌ای برق. توی جلسه صفرم قرار گذاشتیم که برق رو از ریشه شروع کنیم و اینجا توی جلسه اول میخوایم بریم توی دل ماده، ببینیم تو مواد مختلف چی میگذره. میخوایم از توی اون اتفاقات برق رو بکشیم بیرون. میخوایم الکتریسیته رو با خود ماده تعریف کنیم و قدم اول رو توی یادگیری برق برداریم. خب ببینید بچه‌ها، هر چیزی که تو این دنیا وجود داره، هر چیزی که ما اطرافمون می‌بینیم و نمی‌بینیم، از جامدات، مایع‌ها، گازها و پلاسما، همگی از ذره‌های بسیار کوچیکی به اسم اتم ساخته شدن. در واقع اتم کوچکترین واحدیه که تمام مواد مختلف ما رو میسازه و همه ویژگی‌های ماده رو همین اتم‌ها مشخص می‌کنن. اتم‌ها مشخص می‌کنن که یه ماده چه خواص و ویژگی‌هایی داشته باشه. از جمله خاصیت الکتریسیته، یعنی برق یه ماده هم خود همین اتم‌ها مشخص میکنه. این شکل یه اتمه، بهش میگیم مدل اتمی بور. یه مدل دو بعدی که از نظر شکل و اندازه و مقیاس درست نیست. حالا جلوتر شکل درست‌ترش رو بهتون نشون میدم. اونجا میگم که چرا ما از شکل دقیق‌ترش استفاده نمی‌کنیم. اما از همین شکل استفاده می‌کنیم فعلا برای یادگیری. توی این مدل توی مرکز اتم پروتون‌ها و نوترون‌ها هستن که ما به پروتون‌ها و نوترون‌های اتم میگیم نوکلئوس. اطراف نوکلئوس ذرات الکترونن که با سرعت بالایی دارن اطراف این نوترون‌ها و پروتون‌ها میچرخن. از شباهتی که اسم الکترون داره به الکتریسیته میتونیم حدس بزنیم همینجا که الکتریسیته زیر سر کدوم ذره است. اما قبل از اینکه بریم سر وقت الکتریسیته، این سه تا ذره رو بهتون توضیح بدم. ذره اول پروتون‌ها. پروتون‌ها ذراتی هم با بار مثبت. اینکه بار مثبت یا منفی چیه و چجوری ذره میتونه بار مثبت یا منفی داشته باشه، اون دیگه داستان خودشو داره. من سر جای خودشون رو توضیح میدم. فعلا قبول کنیم که خاصیت یه ذره است که بار مثبت یا منفی داشته باشه. پروتون‌ها دارای بار مثبتن و تعداد پروتون‌ها برای ما توی اتم اهمیت داره. یعنی تعداد پروتون مشخص میکنه که اون اتم چه اتمیه و تعدادش ثابته. مثلا اتم هیدروژن یه دونه پروتون داره. ما توی دنیا بگردیم هر اتم هیدروژنی پیدا کنیم، اون اتم یه دونه پروتون داره. و اتم کربن 6 تا پروتون داره. یعنی اتمی با 6 تا پروتون همه جای دنیا اتم کربونه. به تعداد پروتون‌های اتم میگیم عدد اتمی. اما ذره بعدی نوترون‌ها. ذراتی ان خنثی، یعنی نه بار منفی نه بار مثبتن. اینجا من خنثی بودن رو با صفر نشون میدم. و تعدادشون هم میتونه تا اتم متفاوت باشه. مثلا همون کربنی که 6 تا پروتون داره میتونه 5 6 یا 7 تا نوترون داشته باشه، میگیم ایزوتوپ‌های کربن. اما ذره سومی که برامون اهمیت داره الکترون‌ها هستن. الکترون‌ها ذراتی ان با بار منفی که با سرعت خیلی بالایی گفتیم دارن اطراف نوکلئوس میچرخن. اما این الکترون‌هایی که گفتیم با سرعت خیلی بالایی دارن روی اتم حرکت میکنن، سرعتشون اونقدر زیاده که میتونن توی 18 ثانیه دور سیاره زمین بچرخن. چرا از اتم پرتاب نمیشن؟ چرا از اتم بیرون نمیافتن؟ اینجا برمیگرده به همین بار مثبت منفی که بهتون گفتم. احتمالاً از قبل میدونستید. اگه هم نمیدونید باید اینجا بگم که بار مثبت و منفی همدیگه رو جذب میکنن. کلاً بارهای همنام از هم دور میشن، یعنی بار مثبت و مثبت. بار منفی و منفی از هم دور میشه، اما بارهای همنام بار مثبت و منفی به هم نزدیک میشن و همدیگه رو جذب میکنن. گفتیم پروتون‌ها توی نوکلئوسن و اونجا زنجیر شدن و از نوکلئوس و اتم مرکز اتم خارج نمیشن و دارای بار مثبتن. الکترون هم که بارشون منفیه. خب پس اینا همدیگه رو جذب میکنن و الکترون روی اتم میمونه و از اتم بیرون نمیره. اما همیشه اینجوری نیست. بعضی اتم‌های خاص این جاذبه ممکنه ضعیف باشه و الکترون از اتم خارج بشه، یا ما خودمون میتونیم یه انرژی به اتم بدیم و اون الکترون رو از اتم خارج کنیم و این عمل تعریف خود الکتریسیته است. الکتریسیته یعنی دادن و گرفتن الکترون از اتم. به همین سادگی الکتریسیته تعریف میشه. اما یه سری نکات دیگه هست که قبل از اون که بریم سراغ این نکات، اگه تا اینجای ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اما این شکل دقیق تر یه اتمه، بهش میگیم مدل ابر الکترونی. تو این شکل هم توی مرکز اتم نوکلئوس وجود داره. اطراف نوکلئوس ابر الکترونیه
به خاطر سرعت بالای الکترون ما نمیتونیم دقیقاً بگیم الکترون الان دقیقاً کجای اون اتم حضور داره و فقط احتمال حضورش یه جایی از اون ابر الکترونی میدیم. به خاطر پیچیدگی که این شکل داره ما از این شکل استفاده نمی‌کنیم، میریم سراغ همون مدل بور. یادگیریش خیلی راحت‌تره. توی مدل بور گفتیم که الکترون‌ها دارن روی لایه‌های اطراف نوکلئوس میچرخن. به این لایه‌ها که توی ویدیو بعد دربارش بیشتر توضیح میدیم میگیم سطوح انرژی. در واقع بیشتر شبیه پوست‌های کروی شکلن که به صورت فیزیکی خودشون وجود ندارن. یک مکانن برای اینکه الکترون روی اون قرار بگیره و اطراف نوکلئوس حرکت کنه. اتم هیدروژن که یه دونه پروتون داره و تو حالت عادی یه دونه الکترون داره، یه لایه براش کفایت میکنه که اون یه دونه الکترون روی اون لایه حرکت کنه. اما اتمی مثل اتم طلا که 79 تا پروتون داره و تو حالت عادی باید 79 تا الکترون داشته باشه، قطعا به تعداد بیشتری لایه نیاز داره و اتم ها میتونن بین 1 تا 7 لایه داشته باشن که الکترون ها روی هر لایه به تعداد مشخصی قرار میگیره. اما گفتیم حالت عادی اتم چه حالتیه؟ ببینید تو حالت عادی تعداد پروتون ها با الکترون ها باید برابر باشه. پروتون ها گفتیم بار مثبت دارن، به خاطر همون نوکلئوس هم بارش مثبته. نوترون ها که خنثان. الکترون ها بار منفی دارن. تو حالت عادی اتم باید خنثی باشه، یعنی تعداد بار مثبت و منفیش الکترون ها با پروتون هاش برابر باشه. تو حالت عادی اتم خنثی هست. اما ما گفتیم که میتونیم از اتم الکترون بدیم و بگیریم و خود همین تعریف الکتریسیته بود. ما اگه الکترون به اتم بدیم تعداد بار منفیش بالاتر میره و اون موقع دیگه اتم خنثی نیست، دیگه تو حالت عادی خودش نیست، ما دستکاریش کردیم، اون موقع تبدیل شده به یون منفی. اگه هم ازش الکترون بگیریم منفیش کمتر میشه و به سمت مثبت میره، اون موقع بهش میگیم یون مثبت. اما یادتون باشه نکتهش اینجاست که تعداد پروتون‌ها تو هر حالت ثابته، ما نمیتونیم تعداد پروتون‌ها رو تغییر بدیم. نوترون‌ها که تعدادشون تغییر میکنه و الکترون‌هاست که کم و زیاد میشن و این تغییر الکترون تعریف خود الکتریسیته است که توی ویدیو بعدی کاملتر درباره‌اش توضیح میدم. تا همینجا برای این جلسه کافیه. اگه تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید تا ازش استفاده کنن. کانال هم حتما سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا.